سلام و عرض ادب خدمت رفقا. آقا یه نکته ما باش مواجه شدیم، لازم دونستم که برای شما توضیح بدم و تا اونجا که میتونین این کلیپ رو نشر بدین که بقیه هم ببینن. یه سری از اجناسی که ما داریم کنسرویه و همه فکر میکنن که بالاترین کیفیت داره، مثل آناناس. ما این آناناس توی کارتون در آوردیم و تا 20/10/2026 تاریخ داره. پلوم هم هست، آناناس کاملا پلومه. من فکر میکردم این آناناس از بیرون نم کشیده، به خاطر همین لکه‌های سیاه افتاده روش، ولی الان میخوام بازش کنم داخلش رو ببینید، چون یه دونه دیگه‌ش هم ما باز کردیم. این آناناس کاملا پلومه. نگاه کنید، از رو سالم به نظر میرسه، ولی طعمش به شدت تغییر کرده و مزه خیلی بدی میده. اگر یه زمانی از بیرون اینجور چیزی تهیه کردید، به هیچ عنوان مصرفش نکنید یا اصلا نخرید. این آناناس فاسد شده، با وجود اینکه تاریخ داره، پلوم هم بود. بدرود.